حکایت در معنی تحمل محب صادق. شنیدم که وقتی گدازاده‌ای نظر داشت با پادشاه‌زاده‌ای، همی رفت و می پخت سودای خام، خیالش فرو برده دندان به کام. ز میدانش خالی نبودی چو میل، همه وقت پهلوی اسبش چو پیل. دلش خون شد و راز در دل بماند، ولی پاش از گریه در گل بماند. رقیبان خبر یافتندش ز درد، دگر باره گفتندش اینجا مگرد. دمی رفت و یاد آمدش روی دوست، دگر خیمه زد بر سر کوی دوست. غلامی شکستش سر و دست و پای، که باری نگفتیمت ای در میای. دگر رفت و صبر و قرارش نبود، شکیبایی از روی یابرش نبود. مگس وارش از پیش شکر به جور، براندندی و بازگشتی به فور. کسی گفتش ای شوخ دیوان رنگ، عجب صبر داری تو بر چوب و سنگ. بگفت این جفا بر من از دست اوست، نه شرط است نالیدن از دست دوست. من اینک دم دوستی میزنم، گر و دوست دارد وگر دشمنم. ز من صبر بی او توقع مدار، که با او هم امکان ندارد قرار. نه نیروی صبرم نه جای ستیز، نه امکان بودن نه پای گریز. مگو زیندر بارگه سر به تاب، وگر سر چو میخم نهد در تناب. نه پروانه جان داده در پای دوست، به از زنده در کنج تاریک اوست. بگفت در خوری زخم چوگان اوی، بگفتا به پایش درفتم چو گوی. بگفتا سرت گر ببرد به تیغ، بگفت این قدر نبود از وی دریغ. مرا خود ز سر نیست چندان خبر، که تاج است بر تارکم یا تبر. مکن با من ناشکیبا عتیب، که در عشق صورت نبندند شکیب. چو یعقوب مر دیده گردد سپید، نبرم ز دیدار یوسف امید. یکی را که سرخوش بود با یکی، نیازارد از وی به هر اندکی. رکابش ببوسید روزی جوان، برا شفت و بر تافت از وی انان. بخندید و گفتا انان بر مپیش، که سلطان انان بر نپیش از هیچ. مرا با وجود تو حسی نماند، به یاد تو هم خود پرستی نماند. گرم جرم بینی مکن عیب من، توی سر برآورده از جیب من. بدان زهره دستت زدم در رکاب، که خود را نیاوردم اندر حساب. کشیدم قلم در سر نام خیش، نهادم قدم بر سر کام خیش. مرا خود کشد تیر آن چشم مست، چه حاجت که آوری به شمشیر دست. تو آبتش به نی در زن و در گذر، که نه خوش در بیش ماند نه تر.